جان مامان کار کنم. آیا دوسته روز خبر میرم خدا شکر. لنای گفت تخم مرغ تگریگی دوست دارم. لنا یه دقیقه تگریگی و بوسیش برسم دست. ما با هم دیگه غذا میخوریم، صابونه میخوریم، لالای لالای لالای. دست در نکنم. مثلی؟ خیلی درد دارم. ایدی ارم کم تمیز. چرا؟ میشه ناره امروز بریم کم، داخل کم بهتره. آفرین. دوشو خیلی اذیت بود، خب متوجه بودم سیمی و نظام او رو مراقبت کنن خیلی بهتره. خیلی هم بخور فرق. آش. جای ماما. یادم بپر غذا کنم. اون تخم مرغ میاد؟ خوشمزه یا بدمزه؟ خب دیگه نخواه. خوشمزه میکنم. یه لو. لیلا نگاه. این هم مال دختر. به عمو فرازا بگو میای بخور یا نه؟ من خوردم نوش جون. با چی؟ تنهایی خوردم. من نبودم؟ نه تو خواب بودی چون من صابونه خوردم. لیلا چارزونی بشین. آفرین. ببین آدم باید اینجوری بشین سر سفره. امون ساعت نیست. عمو ساکی از نمیخواد این کار. میخوری یا اون؟ خودش گفت مامان تردیگی برام درست کن. بفرمایید. ایدی خبر لیلا نبودی؟ ها؟ هیچی نگو بعد؟ جون ماما. کی ماما؟ چی شد؟ امیله را چرا خواستی بزنی؟ دماغتو چون زخم کرد؟ بمیره الا. بازی میکنیم؟ عشقم؟ Mama.
پشتم بذاره ماما قطون یعنی من ماشین هیدی جان به چونه با بابا اینگه جون قفون نه قفون بابا نه قفون چند بیا چای بخور با باش شده یه بار دیگه تلاش کن حرکت میکنم جانم چی شد؟ کدونا میخوام خوش کنم برات سفاری درست کنم ها؟ چکارش کردی؟ کوفتی شد؟ کندمشون دورت بکردم باید بگی کوبیدمشون نه فعلا ماما بذار من اینا رو بشورم اشکام ها؟ میخوای سفاری کنی؟ دورت بگرد عاشق بهش بده. بذار ماما من اینجا رو تمیز کنم بیا بیا میخوای بری نون بخری؟ باید برو نون بخری باش خواهی چی درست کنی؟ مامان داری چی درست میکنی؟ درشم خوب کردی؟ دورت بگرد ماما چی سرکشه دارم کار به آزمایش به مثلا کلا سانگرافی دارم سانگرافی برم اینو من بسان شد
بله بفرمایید. بله بفرمایید بالا. یه کارباته داره؟ یه کارباته داره؟ مو؟ سلام. سلام خوبی؟ سلامتی؟ جناب دنبال می‌بی بیا تو بیا. باید داره بزنم. بفرم. چه خبر؟ خوبی خوشی؟ خوشی چیکنی؟ سلام. خوش. خوشی نه. چه درست چیکنی چیره؟ هیچی پیدا یه چند روزی بیکارم همین درگیره آنو زده من نداره آبی تونه تخلیه کنی. پونه؟ آبی 10 روز پیش قرار بود تخلیهش کنی. خیلی یکم گیر بیام الا ایشالا پین چرا کنه روز صوبی کنی، از روز صوبی کنی الان 10 روز رو بیه. حالا شرمانده تر رسیم خیلی کنی الان؟ خیلی یکم درگیر بیام مشکل داشتم عجله نکن سعی کنم هم چرا تا بزن نسا خب چرا نخه بزنی؟ خب چه خه بزنی؟ الان 10 روز رو بیه. یکم مشکل خیلی داشتم کنی؟ چیز گوشی تا جواب میدی. نیلی بیام اصلا ایدی یه نبی خیلی نوبیست جواب سیم اصلا. نیلی نبیم اصلا کوه بی؟ شرمانده تا نونو ایدی خب مریض بی برده میشه یه جا بستری بی این حرفت میشه تو من نیرن اصلا. یا خونه نه تخلیه کنی یا همین تله بیدی یه 2 ماه قسط داره نه. الله ایدمت ایشالا یه خورده عجله نکن تو چه سر کردی چند روز هم سر کن مردی کن ایدمت خب یه ماه دیگه همین آثارشی بوست ما. من نقرار بی به وسیله بخری من دوباره. خب تیگاه مشکل داشتم من نیدیم اصلا خب یه کار دکن بذار به خونه بذار در اصلا میخوان زن بسونم. 19 چردمه الان میخوان زن بسونم میخوان عروسی کنم. میخوام مسئولیت نیستم. تکلیف ما رو روشن کن. خیلی چه کنی؟ با خدا با خدا چه؟ ما غیر از اینکه بگیم یکم مهلتمون به هیچی نوره او برج خم رقم حساب بود یعنی بود به 10 میلیون خیلیه من بول زین چنانه 5 تومن با تو تیچه نونه سون بسر و چی هونه نه با امکاناتی ده 5 تومن هونه 10 تومنه ایسونه خونه بیه هونه 10 تومنه ما ایدونیم بیشتر از یه ارزش داره ما ایدونم بگم با ما کنار بیم ما نوریم کنار بین تا یکن دست بالا باز و بود چشم حتما اگه بداشتم مثلا چه ندام و شما یه لطف کنید در حق ما بدین یه مادرم بست میره تا بینیم بچی کنیم خب مخوام لحجم مخوام الان 19 چرد میخوام عروسی کنم خب یا پیچه بینمو تا ما برای یمونه یه جای رنگ کنم یا بذاری یمونه و درستن آقای دیگه تو کنی آخرش سرم که سرم صبرم کن نبی زاب سیمون تو همی هر روز یک گوی صبرم کن تو زیاد به قولده و کوش عمل کردی حالا مثلا چه تو بعد قولیاتی چونشی تیتی چه نمونهش همی دیروز بی گم نیری بیوم اگه ساعته بری بالا سر من اصلا سکوت. با خوردی کنی باشه مخبته نیستم میخوای گویدون بزنی بهتره آرومتر صحبت کنی. اون نیسته یعنی چه حالم خوب نیست من هم شرایطم خوب نیست اصلا سمانی برای چی باید که بیایده سر اصلا بود تو چرا نه الان به رفتار نوریه الان خونزامات دار درزر هم کسی بود بس نکنی با هم تو کوری بی این تو اصلا خواهم بیام بله، اصلا عروسی کنم بیام بله. داخلی یا برای سرم برای من قانون غلط اصلا کردم شکایت من کرد غلط باید کردم مثلا تو بهت دام بذارم بس نکنی با هم دیگه بین راحت اصلا کنی هیچ وقت صابونه حق نه نی در وزوری یکی نکن اصلا راش تو من جرایتی من جرایتی قانون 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 خمو قانون بس، آقای- تو برای بدن اصلا
یا برا برو سارا سارا، برو سارا. یه دقیقه بس برو کنید یه سارا. دقیقه. یه لحظه شاید صبر کنید یه خود صحبت کنید با هم. ایدی باطنم یه نفهمه چه راضی؟ چه راضی؟ اما اول اصلا نیومد داخل خونه ما. آقا یه دقیقه بشینید شما. یه من دقیقه نشسته ما چی یه درست دقیقه بشینید تا درست صحبت. بود. ایدی هر روز یه نمی حرف میزنی. حرف نزن به داخل. لا اله الا الله. شما یه دفعه پرین من یه دقیقه آروم بوین اصلا ببین من چی کنیم میدونم شما هم حق دارید یه دقیقه صبر کنید خب آب بخورین آروم بوین. لا اله الا الله. این چه کاریه؟ این چه کاری که تی کنی؟ من یه بویه چی تن بود؟ من یه بویه چی تن بود؟ با پیان راست گو چرا راست نیگو؟ هونشه زندهیشه برای اصلا قانون شکایت کنم نمیتره منه کنه بیاد بله احترامی صبح کنه سر قرارداد نوری بدبخت من قرارداد بسی قرارداد نوری جه لطف که باش لطف که تعالی نشده مالا جایی که باسی بهش به خواهش تعالی کنی جوری کنی خیلی زندگی منه نابود کنی خطی بشی گم بس کو کتاب یا با آقا نوحن چه دیگه چه راستی گو درانی گو ما هرچی پیلی دارم ما هرچی پیلی دارم یا بابیام کم سی تو یا بابیام لیلا یا این کار کنم یا اون کار بیا اصلا نفسم ده بالا نیایدی همه زندگی پر استرس ما چی کنم اصلا دورو خو راستی گو پیا وسیله فروختی باش اخواست زندگی کنه اخواه عروسی کنه اگر دوری پیلینی نبه وسیله هستی خود اگه دوری تامون ده وسیله نسترم به من میره زندگی کنم داره حرف به حق زنه خواهی بگم چند روز سر کنه تا بنای یا خاکی اینطوری سب کنه مشکوم سب کن خواهی خود سب کردم با داد بیداد درست نیا بایدی لطفا نه اصلا میخوام تو یه کاری سیمو کنی نه نخوام تو یه کاری سیمو کنی با کی نبینم باش من شرمنده ماما آقای فتایی والا خویگم میرم هم یکم حالش خوب نیستک بنده خدا دست خوشم نیستک درگیر اعتیاد رو به الان یه چند روز بردی میشکن و گربینی هم ایما چون بود قلدام گم باشه درتون نیدم ولی ده ایدینه که برده بیام کم پیلل دامسی کم به ایدالا چشم فقط حالا که شما هم حق دارین خیلی روسی کنین باشه چشم فقط مولت هم به یه دو سه روزی تولد دور میگیره بگیرم که خوشحال بود بعد چشم خیلی بزنی بیرون یعنی دیگه؟ چشم ده چاره حالا آخری خواهی چه کنی؟ دو سه روز با ما مولت بده تولد دورم 3 سالش یا بدقل نیترم این کارو کنم یا چون شوهرت با این کاری چه شوهرت چه اصلا راه نارجی بترم 1 ثانیه هم شما رو بیرون داخل خونه وایسین متوجهم چی که بخدا ایدی هم مریضه ای مریض نبی ای تو با شما برخورد نیکه و هم نونش رو برخورد کنه حالا شما به بزرگوارسی خاطر میکی یه زنی هم مردم یه خیلی نبه یه زن بخشن یه 2 روز ده شما که قبل بزرگواری کردین یه 2 روز ده به ما مولد بین تا ما او آقا دیگه ارزش سیم ناره اصلا حرفش رو قبول نارم فقط شما رو سر یه مبلغ قبول توی کنم چه برین چه کنیم برین بست ما قبلی نه همین الان بیاین پرداخت کنیم تا ما بدارم بریم تو داخل خونه چند روز بایسیم یه قرون 2000 نیست 30 میلیون مشتا 30 میلیون ادام به شما همه الان 2 روز شما که بزرگواری کنید 2 روز صبر کنید شما تنها راه همی که بترم و تو کنیم همینه باید دو سومانه یه ذات تصویر کنیم انده هیچ راهی ناره که حتی 1 دقیقه هم داخل خونه بایسیم یه تکلیف خودتون رو روشن کنیم ما هم الان باید برنامه زندگی من بچینم کم انصاف داشته باشید به خدا 2 روز به یه جا بر میخوره بچه به تولد چه گیرم که خوشحال بود خاطر 3 سالگیش یه خاطره خوب بوسیش واسه خوب زنم و سر قولش و قول ندام که نترم عمل کنمش سن کار با ایدی هم نارم نه ما حرفم عوض نیمون هم ارفاق از کردون که گفتم این کار انجام بده یه خودی درست داری خبرم کنم ما برم به فیت زندگی رینا
اینجایی؟ اینجا. مامان یه کار باید دارم. ببیشین اینجا. لینا مامان میدونستی من خیلی دوست دارم؟ آره؟ اینجا قربونت برم. مامانی نگاه کن. میخوام یه خواهشی ازت کنم. قبول میکنی؟ میتونی گوشواراتو به مامان قرض بدی؟ بعد مامانی قول میده یه جفت گوشواره خیلی خوشگل برات بخره. باشه؟ نگاه کن. نگاه کن مامانی. خواهش میکنم. نگاه. الان مامانی گیره. بگو خب. مامانی گیره. بعد همه اومده اینجا از مامان پول میخواد. بعد خواهش میکنم شما گوشواراتو به من بده. چون مامان من قول میدم یه دونه خوشگلشو برات بخرم. قول. مامان میره سر کار یه جور خوشگلشو برات بخرم. آره. Kaçkan yela. خب من دستم خالی انده کمیتی که اینه داره درد سری چیزی بی دلشون همه چینه با دعوا درست کنه. واقعا دخصه و بیا لنا مامان داره گریه میکنه. خود تو هم گوشواراتو بهش ندادی. بهش بده تا اون آقای بره وگرنه باید خونه رو خالی کنی. باید برین تو کوچه بخوابین. بهش میدی؟ خودش گوشواره دار کنوشت. مامانی گریه نکن. دورت بکرده بیا بغلم. دورت بکرده کن. دوستم داری؟ دورت بکرده دوستم داری ماما؟ آره. در بیارم گوشوارات؟ دورت بکرده گفتی درشون بیارم؟ آره؟ راضی شدی؟ بغلت کن. گناه داره. خیلی دوستشون داره. گوشوارش دیگه دوستشو نداری؟ طوری نیست. الان بعد بهترش رسونیستش. رویشون یه جا گوشواره دوبارم داشت به گوشش در آوردم ولی فعلا قصه چند وقت تا 5 بریم بمونم بعد خواهم ایمدیم سه روز مولد دیدم با به تو بزنی به در فقط تا تولد برام همین سه روز مولد دیدم سه روز آخریه دیگه بعدش نمی بگوی نیوم نشد و نمیدونم چی شد و نشد و باش یه تیمه جواب میدی حتما باشه دستون در بار آخریه دیگه خب خیلی خوش اومدین دستون در خب خدا این سه روز هم مولد دیدم ایشالا که کار محله بو با سلامتی دارم رو پیش برم شاید خب باشه خیلی خوشحال بیم با خدا حافظ سلام خدا پرو خیلی خوشحاله ناراحتی؟ خیلی
و دستت واضی باید تایستش بسونی بعد. ذکر مبارک من ها؟ چه کردی؟ برای گوشم دور من سری کنم من چی کردم. ها داشتی بزن و غیرت تو و غیرت تو که معتاد آویدی. معتادم شده خب حالا ما معتادم که چنه بعدش که به زندان آزاد آویدی چه؟ بچم راضی نمیستم گوش برم چطوره رو دیمایی بگیر با گوی ماما من دوست دارم بیا درشون بیار. حالا هم ناراحت نبود دقیقه دلخشی تو زره جو بدلی سنی ما بیدی نوری چطور؟ خب نون بدلنی هست سب میدونم الان تا 3 روز مهلتش هستم بعد از 3 روز چه کنم؟ پول برم بعد از چه گوشواره داشتی سرو؟ بله سمایی که کم کرده بی مامان چونه؟ عمو گوشوارمو برد. مرا خورم ندارم بینچ چرا بردی تو؟ بده برات توضیح نگاه کن تا برات توضیح بدم. یکم پول از مامان میخواست بگو خب بعد مامان اونا رو بهش داد بعد به دخترش قول داد برش یه جفت بخره. کی میخوای برات بخرم؟ مامان جون دلم مامان عمو گوشوارمو برد. خب اون وقت من ازش گرفتم. خب اون وقت گفتم چرا گوشوارمو بردی؟ خب بردیش. دوست داری برم برات بخرم؟ آره؟ خب چایی تو بخور تا برم برات بخرم. قنده یه دونه یه دونه؟ آه. چی؟ کوچیک بدم؟ کوچیک بخر. کوچیکم؟ آره. نه ها خودم برات میگیرم خودتونه اصلا ناراحت نباش چیه؟ خودم میگیرم ناراحت نباش خمسش سونو هیچ ناراحت نباش لنا قول میدم برات بخرم قول میدم همه چیز درستش کنم. باشه؟ درست میشه لنا اینقدر ناراحت نباش گفتم برات میخرم همین حالا میری میخریم پاشو بیا بیا بغلم تا بریم بخریم بیا بودو بیا مامان بودو مامان بیا قول داده قول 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 خوشگل میخرم برات هر کدوم دوست داشته ای خدا ای دیده کی خیلی به خود بیای به خود به جون خود به خود بیای یکی با معجزه کنم معجزه نکن یه کاری بکن که درست داره یعنی کوچکترین کار اینه که با خانوادت محافظت کنی با خانوادت محافظت کن چیز بزرگی باید نخواستم نه هیچ وقتی که جلو هیچ که شکسته نبودی نه هیچ وقت شرمنده دورم نبود تمام زندگی منم سپاه دورم الان منان ناراحت سخت هیچ ناراحت